شاعر میگه که تحمل کن وطن این درمان میشود روزی. تحمل کن وطن این درمان میشود روزی. تحمل کن وطن این درمان میشود روزی. و قصر ظالمانت سخت ویران میشود روزی. تحمل کن وطن نام پریشانت به ما کافی است. برای دردهایت میهنی خوبم خدا کافی است. تحمل کن وطن هرچند میدانم پریشانی. به سنگت میزنند از هر طرف یک مشت ناداری. قلم حتی نمیداند پریشان میشود گاهی. خدایا قلب انسان مثل حیوان میشود گاهی. همیشه در وطن با کینه ها دنبال نیرنگند. تمامی فکر این مردم فقط کشتن، فقط جنگ است. با آتش میزنند طفل و زن و بنیاد کابل را. چرا هرگز نمیبینم کسی فریاد کلاب را؟ چرا این درد پر اندوه ما درمان ندارد هیچ؟ چرا این نسل بدبختی امان پایان ندارد هیچ؟ چرا حکم جهاد اینجاست به شهر پاک ما باشد؟ چرا این جنگ دائم در میان خاک ما باشد؟ چرا این صلح قانونش همیشه ماتم و جنگ است؟ چرا اینها تمامی حرفشان بازی و نیرنگ است؟ چرا صلحی که میگویند به این میهن نمی آید؟ چرا بوی ز آرامش به شام من نمی آید؟ ربوده از دل مایان امید صبح فردا را. به نام صلح دائم بلکه بازی می دهند ما را. شنیده نیست هرگز انفغان سرزمینم را. به خاک و خون کشند هر دم جوان سرزمینم را. بهشتت را نمی بینم وطن از بس که غمگینم. خدایا شاید آن دوزخ که میگویی فقط این است. به هر سو جنگ و وحشت، خون و نسلی بر زمین باشد. چه میدانه که شاید روز محشر هم همین باشد. وطن از کوه و دشت تو به جز ماتم نمی آید. وطن از کوه و دشت تو به جز ماتم نمی آید. چه درد دائم العمر که هرگز کم نمی آید. یکی دزد و یکی باطل یکی حق تو را برده. از این بی‌بندوباری حال ما اینجا به هم خورده. تو آخون و تو با غصه تو با غم آشنا هستی. با والله ای وطن حالا شبیه کربلا هستی. الا ای زندگی یک عمر را با ما بدهکاری. الا ای زندگی یک عمر را با ما بدهکاری. ندادی لحظه حتی بجز درد و گرفتاری. خدایا دوزخت را دیده ایم لطف عیالی کن. خدایا دوزخت را دیده ایم لطف عیالی کن. کمی از بوی جنت هم تو بر ما مهربانی کن.